پیام طرفو سین میکنی جواب نمیدی، 24 ساعت آنلاین، اون وقت سمت پیام اون بنده خدا نمیری که جوابشو ندی. فکر کردی خیلی با کلاسی؟ نه، اتفاقا تو خیلی آدم بیشعوری هستی، خیلی آدم چیپ و بیلولی هستی. اگه مردم وقتشون و روحشون و احساسشون رو از سر راه آوردن که تو به بازی بگیری، هر موقع حال کردی جواب بدی، هر موقع حال نکردی جواب ندی. اگه با طرفت حال نمی کنی، خوشت نمیاد، آب پاکی رو خیلی محترمانه بریز رو دستش. اگه ملت بیکارن، طرف نشسته منتظره که تو جوابشو بدی، وقت میگی وقت ندارم. اتفاقا وقتم داری، ولی چون بیشعوری حالیت نیست. پسر و دخترم نداره ها، میخوای سوار بنز باشی یا میخوای بالا تا پایینت عمل کرده باشی، لیپوساکشن کرده باشی، فرقی نداره. تو با این حرکت داری غرور طرف مقابل تو له میکنی.